امروز قراره سی دریم 5 پرو رو با هم دیگه تستش کنیم، ببینیم چه قابلیتایی داره. یکی از هوش مصنوعی‌های خوب تولید محتوای عکس هستش و فقط چند ساعته که پخش شده. اگه آماده این شروع کنیم. خب قبل از اینکه در مورد سی دریم 5 پرو صحبت کنیم، حتما تا انتهای ویدیو رو نگاه کنید، چون در انتهای ویدیو یک جایزه خیلی خوب براتون گذاشتم. چند ساعت پیش سی دریم 5 پرو پخش شد و من نمیدونم چرا به وقت ما شبا پخشش میکنم و این چالش رو من همیشه دارم، مجبورم ویدیوشو نصف شب فیلم برداری کنم و الان هم نصف شب هستش و بریم سراغش. خب این صفحه آفیشیال یا صفحه اصلی سی دریم، معرفی سی دریم 5 پرو هستش. یه سری نمونه هایی که دارن رو اینجا گذاشتن که خیلی کیفیت خوبی داره. یکم پایین تر بیاییم یه سری مثالایی که خودشون گذاشتن تو زمینه های مختلف هستش که میتونیم ببینیم توانایی هاش تو چه زمینه های بیشتر. اینجا اینفوگرافیک های مختلفی رو داریم که میتونه برامون با توجه به پرامپتی که مینویسیم اون محتوایی که میخوایم رو تولید کنه. چیزای خیلی جالبی، مثلا اینجا رو اگه دقت کنیم میبینید تمام تکست ها رو با دیتیل خیلی ریز نوشته و این خیلی جالبه. خیلی چیزها رو خوب میدونه، خوب میتونه توضیح بده. حالا من خودم یه سری تست درست کردم که الان نشونتون میدم. مثلا داخل این مثال میبینید که خیلی خوب خطوط مداد رو نشون داده توی طراحی. مثلا اینجا رو اگه ببینید انگار واقعا هر کدوم از این عکس‌ها با مداد کشیده شده. یه نمونه دیگه هم اینجا داریم که میبینید با چه جزئیاتی و چه دقتی تمام متن‌ها رو نوشته و این خیلی عالیه. و یه چیز خوب دیگه هم که هستش، در مورد زبان‌های مختلف دیگه هم خیلی قدرتمند عمل میکنه. داخل تاپیک بعدی در واقع تواناییش در رابطه با ادیت کردن عکس‌ها هستش. مثلا اینجا روی یک عکس جاهایی که باید تغییرات انجام بشه، نکاتی که باید رعایت بشه، مثلا رنگ کاناپه یا مدلی که داره باید عوض بشه، اون لامپ بالا. و من ماوس رو که بیارم رو تصویر، تغییرات رو میتونیم ببینیم توسط سی دریم 5 پرو. همونطور که میبینید مثلا میز رو حذف کرد، متریال پارکت کف رو تغییر داد، این لامپ اینجا رو تغییر داد که خیلی جالبه. نمونه های دیگه هم اینجا هستش. مثلا اینجا نشون میده که چجوری لایه های مختلف رو تشخیص میده، آیتم های مختلف رو از هم جدا میکنه برای اینکه بهتر بفهمه و بهتر بتونه عکس ها رو ادیت کنه. یه نمونه دیگه هم اینجا داریم که اون در واقع متن یا دستورهای روی تصویر رو به یک زبان دیگه نوشته که فکر میکنم چینی باشه و باز هم خیلی خوب اجرا کرده. حتی اینجا شما فرض کنید یه طراحی، مثلا یه صفحه وبسایت میخواین و یه ایده تو ذهنتون دارین، با مداد روی کاغذی میکشین، عکس میگیرین، میفرستین برای سی دریم 5 پرو و خیلی راحت خیلی خوب اون رو تبدیل به یک عکس حرفه‌ای برای طراحی سایت میکنه یا هر چیز دیگه، طراحی اپ یا چیزای متفاوت. تو قسمت بعدی تواناییش رو تو تولید عکس‌های ریالستیک، عکس‌های واقعی میبینیم که چه کیفیت خوبی داره و اون کرکتر رو، اون شخصیت رو، جزئیات صورتش رو تو عکس‌های مختلف تونسته خیلی خوب حفظ کنه. یا حتی برای ریتاچ کردن صورت و تغییرات این شکلی توانایی خوبی هم داره. مثلا اینجا مدل موها رو هم تغییر داده. خب من خیلی نمیخوام وارد این مثال ها بشم. آدرس این سایت رو توی توضیحات این ویدیو میذارم، اگه دوست داشتین خودتون یه نگاهی بندازین. بریم سراغ فتوشاپ. خب اینجا یه پلاگین داریم به نام اتی ایمیج که پلاگین رو من 9 ماه پیش خودم تولید کردم و رفته مدل های جدید بهش اضافه کردیم، ابزارهای جدید بهش اضافه کردیم و همین چند ساعت پیش که سی دریم 5 پرو اومد من خیلی سریع نشستم پاش و این مدل رو به این پلاگین اضافه کردم. داخل فتوشاپ که بیایم میتونیم با ابزار سلکشن یه سلکشنی داشته باشیم و پرامپتمون رو اینجا بنویسیم، مدل رو انتخاب کنیم و داخل در واقع تنظیمات این مدل 2 تا کیفیت اینجا داریم. 2K نهایتش هست و حتما 4Kش هم به زودی میاد، ولی هنوز
چون خیلی داغ هستش و خیلی تازه اومده بیرون، فعلا 4Kش در اختیار نیست. معمولا بعضی وقتا این اتفاق میفته که ورژن سبکترش یا کم کیفیتترش رو اول میدن بیرون، بعد از چند روزی چند هفته‌ای 4Kش هم ارائه میدن. اسپکت ریشیوهای مختلف اینجا داریم و فرمت. من خودم یه سری تست انجام دادم. مثلا این یک اینفوگرافیک هستش از غذاهای ایرانی که خیلی جالب، با اینکه کیفیت تصویر 2K هستش، خیلی دیتیل ها رو خوب اجرا کرده، متن ها خیلی دقیق هست بدون غلط املایی یا اشتباهات خیلی فاحش. مثلا قبلا سیدریم 4.5 این اشتباهات رو خیلی داشت که متن یه مقدار کج و ماوج میشد، عجیب غریب میشد، قابل خوندن نبودش. اما اینجا تو این مثال میبینیم که خیلی دقیق همه چی رو درست نوشته. و یه چیز جالب که هستش، اگه به مواد تشکیل دهنده هر کدوم از این غذاها نگاه کنیم میبینیم که اینا رو هم درست تقریبا نوشته. آیتمایی که داره، مثلا برای زرشک پلو زعفرون رو تشخیص داده، زرشک رو تشخیص داده و خود مرغ رو، همه این توضیحات رو نوشته. پس یه دانش این شکلی هم داره که در مورد چیزهای مختلف اطلاعات داره و میتونه اونا رو خیلی خوب تولید کنه. مثال بعدی در واقع یک بلوپرینت هستش که اینجا هم خیلی دقیق تمام آیتم‌های مختلف، توضیحات مختلف رو نوشته. حتی اندازه‌ها رو هم که با هم مقایسه کنیم، مثلا اینجا 320 میلیمتر داریم، 420 میلیمتر، 580 میلیمتر، اندازه‌ها رو با هم مقایسه کنیم تقریبا خیلی دقیق هستش و این چیز خیلی جالبیه. این توی این زمین‌ها سیدریم خیلی ضعف داشت اما الان خیلی عالی شده. اینجا یه مثال دیگه داریم از نگه داشتن یک شخصیت تو عکس‌های مختلف که همونطور که می‌بینید صورت، لباسا، اندازه ها رو خیلی دقیق تونسته حفظ کنه. با اینکه این عکس 2K هستش، کیفیتش خیلی بالا نیست، ولی این نتایج خیلی جذاب شده. همینطور این عکسی که اینجا می‌بینید خیلی عکس جالبیه. بریم سراغ مثال بعدی. اینجا مثلا اومده توسط پرامپتی که کلاد برای من نوشته یک خانواده ایرانی رو نشون داده، اما یه چیزی که خیلی خوشم نیامد این بودش که اگه چهره ها رو نگاه کنیم اون حس هوش مصنوعی بودن رو متاسفانه توی بعضی از این تستا روی صورت انجام نشون میده. حالا شاید این به خاطر این باشه که مثلا عکس کوچیکیه و تعداد چهره های متفاوت توش زیاده، چون من تستای دیگه هم داشتم که فقط پورتره بوده که یعنی کلوزآپ یک تست صورت بوده که خب خیلی بهتر عمل کرده، ولی اینجا اون حس هوش مصنوعی بودن توی این عکس دیده میشه. خیلی اطلاعات در رابطه با فرهنگ و چیزای ایرانی نداره، برای همین یه سری چیزاش عجیب غریبه. معمولاً خیلی اطلاعات در رابطه با فرهنگای این منطقه ندارن و معمولاً فرهنگای ایرانی رو یه مقدار با چیزای دیگه قاطی میکنن. یه سری مثال دیگه هم اینجا داریم، داخل صفحه بعد بود. من همون روش نوشتن روی عکس رو امتحان کردم که مثلا گفتم اینجا یه عکس، قاب عکس اضافه کن، رنگ و متریال مبل رو عوض کن به سبز و یه متریال خاص، این لامپ رو مثلا اینجا تغییرش بده به یه لامپ دیگه و اینجا هم تقریبا یه نور خورشید جالبی بیاد بیرون. نتیجه شد این نور خورشید رو داریم، لامپ عوض شده، متریال و رنگ مبل عوض شده. اینجا پوسترمون رو داریم که خیلی جالبه، خیلی خوب تونسته پسش بر بیاد. یه مثال دیگه هم که اینجا داریم، دوباره روی تصویر نوشتم که هر جاشو میخوام چه اتفاقی بیفته و این شده نتیجهش، قبل بعد. خیلی جالبه. این هم همون در واقع پورتری بود که گفتم، یه مقدار هنوز اون حالت پلاستیکی، حالت هوش مصنوعی باز هم تو این دیده میشه، ولی خب خیلی بهتر از اون عکس قبلی هستش که اینجا عکس رو برای من ریتاچ کرده و روی پوستش کار کرده و اون جوش های خیلی بزرگ رو حذف کرده که خب
اینم توانایی خیلی جالبیه. خب این یه توضیح مختصر بود در رابطه با سی دریم 5 پرو. من حتما ویدیوهای بیشتری در موردش میسازم و یه ویدیویی که معمولا خیلی جذاب میشه و من معمولا سر هوش مصنوعی تولید عکس و ویدیو اینو تستش میکنم، یک جنگی را میندازیم بین هوش مصنوعی مختلف و فکر میکنم خیلی جالب باشه که سی دریم 5 پرو رو با جی پی تی ایمیج 2 و نانو بنانای 2 تست کنیم تو زمینه‌های مختلف و ببینیم کدوم یکی تو چه زمینه‌های قوی تر هستش و زمانی که بخواین استفاده کنین خب وقتی بدونید کدوم یکی بیشتر توانایی داره در زمینه‌های مختلف خب خیلی جذاب تره. یه مثال دیگه هم هستش که من اینجا معمولا استفاده میکنم. فرض کنید این عکس تو قسمت پروی پلاگین که بریم یه قسمت پرامپت لایبرری داره که اینجا در واقع پرامپت های آماده مختلفی داریم برای استایل های مختلف، طرحهای مختلف، حالت های مختلف. یک تست اینجا هست من معمولا انجام میدم رو مادیفای که بزنیم پرامپت رو اینجا لود میکنه، مدل هوش مصنوعی رو انتخاب میکنم و بعد عکس رو انتخاب میکنیم و بعد جنریت رو میزنیم و عکس رو تولید میکنه. اینجا من عکس رو تولید کردم و خب نتیجهش خیلی جالبه. تمام این جزئیات، این پارتیکل ها، این ذرات خیلی ریز که اینا رو درست کرده خیلی خوبه و اینکه تونسته خود عکس، خود کرکتر رو دست نخورده تقریبا نگه داره. تو مدل‌های قبلی سی دریم معمولا این قسمتش خیلی ضعیف بود و پورتره رو ذره ذره عوض میکرد، اما اینجا خیلی خوب تونسته اون تصویر اصلی رو حفظ کنه و اون تغییراتی که لازم بوده رو داده. خب این یک چک کلی، یه دید کلی نسبت به سی دریم 5 پرو بود. ویدئوهای بیشتری در موردش میسازم و بریم سراغ اون جایزه‌ای که اول ویدیو بهتون گفتم. ما معمولا هر هفته بین کسایی که رو ویدیوهایی که تو اون هفته منتشر شده کامنت گذاشتن یه برنده رو قرعه کشی میکنیم، یه برنده رو انتخاب میکنیم و بهش اشتراک یه ماهه پروی کلاد رو هدیه میدیم. بنابراین فراموش نکنید اگه دوست دارید داخل قرعه کشی شرکت کنید حتما زیر این ویدیو کامنت بذارید و اگه کانال رو سابسکرایب ندارید روی دکمه سابسکرایب کلیک کنید، زنگوله رو بزنید، روی آل نوتیفیکیشن روشن کنید، چون ما نتایج رو آخر هر هفته جمعه ها از طریق یک ویدیو شورت یا پست برنده رو اعلام میکنیم که اینجوری اگه برنده شدید حتما مطلع بشید که بتونیم در تماس باشیم و هدیه رو به دستتون برسونم. اگه از این ویدیو لذت بردید حتما ویدیو رو لایک کنید، اینجوری من متوجه میشم که علاقه دارین به این مدل ویدیوهای آموزشی و خیلی بیشتر از اینا براتون تولید میکنم. اگه سوالی براتون پیش اومد حتما برام بنویسید و خیلی زود داخل ویدیو بعدی میبینمتون.